دوشنبه پایتختم شهر گل هاست، دوشنبه شهر دخترهای زیباست. بسا دلنامه ها اینجا نوشتند، دوشنبه شهر دلهای مبراست. در اینجا هر کسی دل داده باشد، دل و جانش به کف ایستاده باشد. کسی که در رگش خونی جوانی است، به کوی دلبر افتاده باشد. سری هر کوچه‌اش دل پاره بینم، هزاران عاشقی آواره بینم. برای طفل عشق و آرزوها، به چشم دخترش گهواره بینم. دوشنبه درگه صلح و امانی، دوشنبه درگه صلح و امانی. بخارا شهر ارمانی ثانی، بهین عنوان این شهر محبت. جوانی و جوانی و جوانی. منور روز و شبهای دوشنبه، معطر باغ گلهای دوشنبه. روی لندن و پاریس و به مسکو، نمی یابی تو همتای دوشنبه. زیباغ و راغش آید نکتی عشق، شناسی مردمش را ملتی عشق. از اینجا مال و دولت هم نیابی، تو می یابی مسلم دولتی عشق. بار غمهای کهن را می کشم، درد و داغ کوهکن را می کشم. کوه و دریا و قیام آفتاب، کوه و دریا و قیام آفتاب. من شکوه این وطن را می کشم. تا پیام از صبح ملت آورم، رنج شبهای سخن را می کشم. هر کجای خار دیدم در ورق، هر کجای خار دیدم در ورق. با محبت یاسمن را می کشم. راه دل را می کشم نزدیکتر، زیر چاه چاهکن را می کشم. کودکان را با کبوترهای صلح، چهره خندان زن را می کشم. حرف گویند از وطن جمعیت، آن فضای انجمن را می کشم. با هزاران رنگ های واژه ها، منظری حب الوطن را می کشم.